خب درس دیگه ما چیست؟ اینی چی میکنه؟ این بسیار خوب چیزا جور میکنه. مثلا فکر کو در روی از یک دانه است، یک خال است، نه یک چیز ما رسم کنیم برس خود میکنیم. این ما خال سوال بگم. این چرا کار نداد دکتر مکسر برش بودی مکس میکرد اینی برس عادی را بگیریم. یک دانه، دو دانه، سه دانه. این حال اکثرا در دکان ها که میرین نه که پاک میکنه شما ایران میمونن چطور میکنه. این از اینی استفاده میکنه. این استفاده کلک میکنی. این چی است؟ آلت که بگیری اون یک شکلک میه. یعنی میگه از اینی نقطه ما عکس میگیرم در اینی جا میچسبم. این حال عکس اگر از این نقطه بگیری سعی که رنگ از این به اون نمیخوره نه باز خوبش نمیه. پس تو عکس کوشش که از نزدیککش بگی از بلوگکش بگی. اینجا مثال تو میفهمی که قدر تفاوت دیگه بود نمه اینی را میگیری اینجا میزنی اینی قسمت میگیری از چهار بغلش مثلا میگیری تا که بیخیت فهمیده نشه. مثلا ایرا اینی رنگه که روی زیر آلت فشار میگیری که شکلک می کلیک میکنی گرفتش. این حال آلت اعلام میتی به شکل برس تبدیل میشه. اینجا فقط یک کلیک میکنی باز آلت از این طرف میگیری تا که مثال بدلت جور نشه کلیک میکنی. دیدی یک کمک مانده اونجا باز آلت میگیریم این طرف کلیک میکنیم یک رنگ از اینجا میگیریم کلیک میکنیم. دیدی گم شد جراحی میکنی. من اینال رنگ از این از کجا بگیری پس کوشش کو که مثلا رنگ از اینجا بگی از اینجا بگی از اینجا تا که بیخی بکشا. اینا مثلا باز امور میگیری آلت فشار میگیری که شکل از این به انتشابه که کپچر کنه یعنی گرفتش. پس که وقتی که کل چیز اعلام میتی به شکل برس میاد. تو یک سوال کنم. اینا که کلیک کدا بری جور شده میره و اینا میتونی غیر از کلیک اینطور نقاشی هم کنی کلیک ما کم بگیری کار کنی. سعی کی دیگه چی کار برداره سوال تکون. استاد خیلی اونی چی قسم است مثلا می کلیک میکنه یکم کلا میکنه میدا که کش میکنه پاک میکنه. او چه قسم است؟ مثلا یک لکه ما میفهم این لکار از بین میبره ما. نمی حالا بردیم. دیگهش فکر کنم که اینی است خب. یک کلیک پاکش. اینی. این ماشین که به خیالم نو است خب این سیستم نو است. اینجا یک لکه است، اینجا دیگه لکه است، اینجا دیگه لکه است. سعی کی سر از راست کلیک میکنی چی میگه؟ اسپات هیلینگ برش. اسپات نقطه را میگن نقطه را هیل میکنه جور میکنه. برسه که نقطه را هیل میکنه. و وقتی که سر از این می سعی که چهار بغل از ایره اینی فوتوشاپ چهار بغل از ایره که برس است نه رنگایش میگیره تا بین مکس میکنه. یعنی از چهار بغل رنگ میگیره میگه والا ما بین شما میرقم یک رنگ کنه. دم یک کلیک جورش میکنه. خوب سوال. والا این سوال خوبش. خب این حالا بازو دیگه خیلی دیگه چی کار برد داره اینی؟ من میگم روی از اینی قسمت هم بیاد. پس یک دانه کلیک میکنم. اینی جمعیم یک ذره برس خود کلان میکنم. خب پس باعث برس تبدیل شد نه؟ خوب. آفرین. این چه قسم بود؟ استاد خوش آمدی. اینی میای چیزا گفتم نه براتون وقتی که آلت میگیری یک عکس میگیری از اینجا. که باز گفتم سر نقطه یک میری پس کلیک میکنی و امو عکس از اون نقطه اموجا میچسبه. این حالا من میگم که تنها این چشم از زیر میگیری عکس میگیری. این حال یک عکس میتونی کلیک یک جای میگیری. آلت فشار میگیری و به شکل از این تبدیل میشه به شکل کلیک نمیکنی. خب کلیک باز بکو کجا را میخوای کلیک کنی نه فوتوشاپ میگه. من میگم این چشم از زیر کلیک میکنم که این عکس از میگرفته شه باز الهش میتی. این حال ایسو که میای خود بود کلان میشه باز برس واره انتر نقاشی میکنی. دیگه خصوص اینو انتخاب کردیم خب به من سوال پیدا میشه یه با چه قسم از بین میبریم مثلا تو باش که برس اگه بیارم ویندوز براشز بگو سوال الله شدید مشکلم هست خب حالا این میره چه قسم از بین میبرم چی را؟ این خب که ارجع کلمی بازم خب تو دیگه همیشه دیوال تو اینی یک است پس بیا ایران انتخاب کن اینی اصلا خب دیگه چی داریم؟ این چی کار میکنه؟ هستوری برش امروز بس است چی خوانده امروز؟ امروز این توی دوره خواهد برای زیاد کار داره بچه ایرش خنده خونه نیست که حالا گاز اکرام در رقابت است میگه باش ملایق باش